سلام، چطوری بچه ها؟ خیلی خوش اومدیم به یه جلسه دیگه ای از پکیج آنریل انجین 5. بریم سراغ آموزش هرچی سریعتر که امروز قراره یه نکته فوق العاده مهم در مورد متریال رو بهتون بگم. قبلش بچه ها حتما لایک بکنید، ساب 5 بریم در واقع این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید که بتونیم بیشتر دیده بشیم و در کنار همدیگه یاد بگیریم. برو بریم. خب بچه ها، این جلسه قرار در مورد متریال یعنی در واقع اون مودیفایر لرپ در واقع صحبت بکنیم. به بچه ها، ما یه سری متریال داریم توی در واقع ترکیب دوتا تکسچر داریم توی همه نرم افزارها که حالا توی نرم افزار مختلف حالا فرق میکنه اسمشون، و توی مثلا آنریل اسم مودیفایرش لرپه که در واقع میاد دو تا تکسچر رو با هم دیگه ترکیب میکنه. حالا نمونه هاش حالا اینجا هست، بعضیاش مثلا ببینید دو تا رو اومده با هم دیگه ترکیب کرده و از اینا 100% شما خیلی دیدید و جای مختلف دیدید. مثلا دیدید آقا مثلا چجوری وسط مثلا چمن اومده مثلا بتون کار کرده، یا مثلا سنگ از لابلای چمن ها، یه تکسچر چمن. اینا خب با یه حرکت خیلی ساده انجام میشه و امروز قراره کامل بهتون بگم اونو. مثلا ترکیب آجر مثلا با نمیدونم یه پلاستیک، یا حالت در واقع رنگ پلاستیک، یا بتون مثلا با یه رنگی، یا دو تا ترکیب در واقع ترکیب تکسچر بتون مثلا تیره تر و در واقع مشکی و مثلا یکم حالا حالت توسی. اینا خب شما خیلی دیدید و خیلیاتون میدونم که مشتاق اینید که ببینید اصلا چجوری درست میشه اینا. قبل از اینکه بچه ها من برم سراغ آموزش، بریم بچه ها، ما توی در واقع چرخه رنگ ما این ترکیب رو داریم. خب رنگ‌های اصلی ما کلن قرمز، آبی و زرد بودن دیگه، تو کل همه جا دیگه خوندیم ما. و ترکیب قرمز و زرد مثلا میشه نارنجی، آبی و زرد میشه سبز، مثلا آبی و قرمز هم میشه بنفش. ببین این دو تا هم دیگه ترکیب شده. این ما اینو تو همه نرم افزارا داریم. مثلا نارنجی با زرد شده پرتقالی، یا زرد با سبز شده سبز زرد. خب اینجا هم همینطور میبینید آبی، بنفش، ارغوانی. اینا در واقع خیلی ادامه داره دیگه، بی‌نهایت. خب حالا داخل آنریل من دیگه ببندم. داخل آنریل انجین ما همچین ترکیبی رو داریم. یه متریال درست میکنم. من این متریال بچه میخواید پاک بکنم که حواستون رو پرت نکنه، فقط یه دونه رو من نگه میدارم. اینو کلا من حذفش میکنم که این گوی ما یه گوی ساده ای فعلا باشه. هم یه دونه نگه میدارم چون با این کار دارم. یه متریال من درست میکنم. متریال میذارم 0.1. خب میرم داخلش. بریم بچه ها، موقعی که ما میخوایم دوتا رنگ رو ترکیب بکنیم، مثلا رنگ آبی و قرمز، خب مثلا اینجا دیگه، یا مثلا رنگ مثلا قرمز و زرد. خب اینجا میایم با شماره در واقع دکمه 3 و کلیک چپ دوتا رنگ درست میکنیم. یکشو میذاریم قرمز. حالا قرمز نه، حالا یه ذره فقط به قرمزی بخوریم، نمیخوام حالا خیلی دقیقاً حالا قرمز باشه. و اینا مثلا میذاریم زرد، یه رنگ زرد مثلا. یعنی 100% با هم دیگه ترکیب بشه باید به ما نارنجی بده. خب ما اینا رو تک میدادیم اول به این بیس کالرمون دیگه، اما قرمز شد. نمی‌بینید همینجوری میدادیم میشد زرد. حالا ما میخوایم بیایم این دوتا رو با هم دیگه ترکیب بکنیم. یه دستور است داخل آنریل که کلید L رو نگه دارید، ل انگلیسی L رو نگه دارید براتون میاد، یا اینجا میتونید سرچ کنید لرپ. خب براتون میاره و میتونید ازش در واقع استفاده بکنید. حالا باز چیزهای مختلف هم داره، مثلا حالت ستایی اینا که با این ما کار نداریم. همین L رو نگه دارید، کلیک چپ بزنید دیگه خیلی راحت براتون میاره. لازم نیست حالا برید در واقع تایپ بکنید. ما میایم این لپ رو با این خیلی کار داریم.
A رو وصل میکنیم در واقع قرمز رو وصل میکنیم به A و زرد رو وصل میکنیم به B. الان به ما چی میده این؟ اینجا الان مشکیه چون از اینو وصل نکردم. اینو وصل بکنم باید به ما رنگ نارنجی بده، تقریبا نارنجی. ببین اینجا الان این آلفا رو البته بکنم باید این یکم ببینید رنگ نارنجی. حالا میتونیم این قرمزی و زردی رو اینجا با هم دیگه ترکیب بکنیم. مثلا 1 بذارم فقط اون زرده رو حالا نشون میده و 0 بذارم اون قرمز رو. خب من این ولی کنم که نور اینور بهتر بخوره و حالا نیم بذارم تقریبا ترکیب جفتشون، ولی خب یه ذره نزدیک نارنجی باشه، مثلا 2/10 اینا. یا مثلا اینو مثلا به عنوان مثلا بذاریم آبی، اینم قرمز. ببینید رنگ بنفش بهمون داد، خیلی راحت این رنگ بنفش حتی اون نیم گذاشتم رنگ بنفش بهمون داد. یعنی من با هم دیگه در واقع ترکیب شدن. حالا این وسط این آلفا برای ما اینجا اومده یه پارامتری داره، میگه آقا یه چی میتونی اینجا اضافه بکنی یا حالا هر پارامتری که بخوای. خب یا هر چی که بخوای تو اینجا میتونی داشته باشی. ببینید حالا یه سری مودیفایر هستش راحت میتونی بدی نکنی، دو تا رو هم دیگه ترکیب میکنه. حالا هر چی مهم اینه که اون در واقع پارامتری که بهش میدیم یه رنگ سیاه و سفید باشه. مثلا چی؟ من یه رنگ یه تکسچر سیاه سفید درست کردم داخل فتوشاپ، همینو میارم داخل آنریل، میارم میندازم اینجا و دوباره اینو برمی‌دارم میندازم اینجا. خب که این رنگ سیاه سفید من اینجا سیاهه، دو تا طرف سیاه، اینجا سفیده. اوکی، یه چیز خیلی ساده است. اینو من حالا وصل میکنم به این. ببینید چه اتفاقی افتاد. اینو هم میچرخونم که این وسطش معلوم باشه. ببینید جاهایی که سفیده یعنی یک، اینجا دیگه 1 دادم 0 دادم. 1 یعنی مثلا خوبه، آدم خوبه است. 0 هم آدم بد است، مثلا مشکی میشه. حالا من اینجوری دارم چیز میکنم که قرمزه میفته توی مشکی، آبیه میفته توی سفیده. حالا اصلا میتونی جای اینو تغییر بکنه. مثلا همینو میتونیم مثلا اینو بدیم بالا، اینو مثلا بدیم پایین. ببینید جاشون تغییر کرد. و مثلا اینو مثلا بزنیم زرد، ببینید کامل این مثلا مشخصه. یا بزنیم سبز، بزنیم آبی، حالا این آبی. ببینید خیلی در واقع سعی کردم اینو ساده بهتون توضیح بدم که این لرپ برای ما چی کار میکنه و دقیقا همینو ما از لرپ میخوایم. حالا این رنگی که اینجا داریم الان ما، این تکچری که الان ما اینجا داریم یه تکچر منظمه. خب و مشخصه اینجاش مشکیه، این دو تا طرف مشکی، اینجا سفیده. حالا اگه بیایم یه تکچر نامنظمی سیاه سفید مثل این بدیم چه اتفاقی میفته؟ میبینید کیفش هم زیاد خوب نیست ولی خب اوکی. اگه اینو بدیم چه اتفاقی میفته؟ جای این من اینو حذفش میکنم، اینو حالا بدیم بهش. ببینید دید چی شد؟ جاهایی که سفید بود اومد برای ما در واقع رنگ آبی رو گذاشت و جایی که قرمز بود در واقع جایی که سفید بود رنگ قرمز رو گذاشتش. این ترکیب رو میبینید خیلی ساده با متریال میتونیم این کار انجام بدیم و متریال این کار رو میتونیم داشته باشیم. حالا فکر کنم تکچر یه ذره تکراری باشه، بذارید تکچر دیگه بیارم. مثلا بچه‌ها من این تکچر رو بیارم اینجا، ببینید اینو میارم داخل کار. حالا اینو میدم به این. ببینید دقیقا برای ما اینو ترکیبش کرد. حالا اگر ما بیایم جای این دوتا تکچر بذاریم چه اتفاقی میفته؟ الان رنگ گذاشتیم، خب تکچر بذاریم. مثلا تکچر چی؟ میتونیم یه تکچر چمن بیاریم به عنوان مثال. من تکچر چمن مثلا اوکی، حالا نمیخواد حالا خیلی حالا تو جزئیاتش دقت بکنیم.
اینو میدم به این A میدم. خب ببینید خیلی راحت تکسچر برای ما اینجا، الان اینو من قطعش میکنم فعلا. تکسچر برای ما اینجا اومد. حالا فکر کنم این باید 0 باشه که قشنگ نشون بده. و یه تکسچر مثلا سنگ مثلا میاریم همینجوری. یه سنگم همینجوری من میارم میدم اینجا. ببین اینم میدم اینجا. ببین این دو تا تکسچر دقیقا عین رنگ مثلا همون قرمز و آبی ترکیب کرد، مثلا بنفش شد اون دیگه. یعنی با هم دیگه ترکیب کرد شد این. مثلا هیچ ربطی هم به کار نداره. حالا این وسط بیاد این تکسچر سیاه‌سفید برای ما مشخص میکنه که کی کجا وایسه. ببینید دقیقا الان مشخصه. حالا چرا این الان این شکلیه؟ ببینید من اینو بذارید من سیوش بکنم اینجوری، نمیدم به این. ببینید چرا این تکسچرش بزرگه؟ خیلی راحت الان میایم اینو درستش میکنیم. یه دونه مثلا یوویش مشکل داره دیگه، یعنی سی او میزنیم که تکسچر کوردینیتور به ما بده و اینو میدیم بهش و داخل اینجا مثلا میزنیم 5 دهم بریم ریستر میشه یا نه بزرگتر میشه. این 5 اینا مثلا 5. ببینید ریستر شد. یا مثلا میزنم 10 در 10. ببینید چجوری شد. تقریبا با اون ترکیب شد، ولی خب اون چیزی که ما میخوایم فعلا نیستش. بذارید من یه تکسچر دیگه بیارم، یه تکسچر سنگ دیگه ای که اگر پیدا بکنم. خب بچه‌ها من اینجا یه دونه تکسچر سیاه‌سفید دیگه ای آوردم. حالا این دوتا رو میتونیم تست بکنیم، یا مثلا همین دوباره من بیارم که حالا جدیدتره که جفتشو میذارم اینجا. حالا جفتش هم دیگه تست بکنیم. اینم میارم که آخرش هم یه نکته بهتون بگم. و یه تکسچر آجر میارم جای اون بتونه که بکن میخواستم حالت تیره تر باشه که بهتر مشخص باشه که چجوریه ترکیبش. و اوکی ببینید الان ببینید یه حالت براقیت داره. من یه مودیفایر 1 اینجا میدم به رافنس ببخشید و اینو میذارم 1 که حالت مات بودنشو داشته باشه. حالا آلفاشو از این میدم حالا بهش. ببینید الان ترکیب شد. حالا این وسط یوویش مشکل داره دیگه، سرچ میکنم COO کوردینیتور ما میده، مثلا میذارم چی 6 در 6. ببینید اینجا قشنگ این معلومه. این ترکیب شدنش خیلی ما میتونه کمک بکنه. ببینید وسط چمن مثلا همچین چیزی. حالا شما میتونید بیاید مثلا یه تکسچر کف بذارید یا یه تکسچری بذارید که مثلا چوب باشه یا سنگی باشه. به عنوان مثال سنگایی که حالا من یه سری تکسچر دارم ولی خب زیاد، مثلا ببینید همینو اینو میارم اینجا، اینو چمن رو بر میدارم، حالا دیلیتش میکنم اینجا. ببینید حالا اینو میدم بهش. میبینید چقدر خوبه این ترکیبش و این ترکیب بچه‌ها تا بی نهایت میشه ادامه داد. یا مثلا یه تکسچر دیگه ای اگه بیارم، یه همچین تکسچری، یه تکسچر تیره تر، مثلا دو تا حالت بتونی رو میتونیم ترکیب هم دیگه بکنیم و مثلا خروجیشو داشته باشیم. مثلا اینجا ببینید بچه‌ها همینو که همچین تکسچریه ما ترکیبش میکنیم با این. ببینید یه کوردینیت هم بهش میدیم.
خیلی جذاب میشه واقعا. همینو میدیم به این مثلا یه متریال دیوار به عنوان مثال اینجوری. ببینید اون ترکیب بینشون خیلی جذابه. بعد خیلی جاها میتونه کمک ما بیاد که بتونیم یه متریال حرفه‌ای تقریبا بسازیم. حالا همینو روی بریم مثلا من همین چمن رو میارم، دوباره میخوام بهتون نشون بدم که یادتون باشه. مثلا بچه‌ها اینجا به عنوان مثال اون نکته‌ای که قرار بگم الان آخر سر دوباره بهتون میگم. اینجا به عنوان مثال ما یه تکسچر چی داریم؟ کاغذ دیواری داریم. خب خیلی راحت همین میتونیم بگیریم بیاریم اینجا ترکیب بکنیم با این. ببینید بینش مثلا همچین چیزی باشه، اینو میتونیم حذفش بکنیم، مثلا اینو بیاریم جاش. یه تکسچر مثلا کاغذ دیواری کثیف حدودا، ببینید مثلا همینو نکنید میدیم به اینجا. کامل این کثیفی که اینجا داریم کامل به ما نشون میده که مثلا به عنوان مثال داریم یه جایی مثلا متروکه داریم درست میکنیم، از این ترکیبا خیلی فوق العاده میشه درست کرد. مثلا نمای ساختمون بچه‌ها تو نمای ساختمون فوق العاده است. مثلا یه سری تکسچر وجود داره که تکسچر همون درته که به عنوان نکنید ببینید مختص به چیه؟ بالای ساختمونا دیدید مثلا روی مثلا جامپناه که موقع که بارون میباره کثیفی داره. خب ببینید از اینا دقیقاً از این حرکت میشه استفاده کرد. ببینید من همین تکسچر رو میارم اینجا، موقعی که بارون میباره در واقع این اتفاق پیش میاد. من این البته فکرم ترکیب این شد. من همینو میارم اینجا، ببینید میذارم اینجا، میارم جای این تکسچر سیاه‌سفیده میندازم اینجا، یا دیگه حذف میکنم دیگه، الان به درد من نمیخوره. و یه متریال بتون میدم این بالاییه، ببینید اوکی. حالا یه متریال حالت کثیف مانه، حالا رنگ میتونیم بدیم. حالا این رنگی حالا هر چیزی که بخوایم میتونه باشه. حالا مثلا قرمز این رنگی میدم که حالا مشخص باشه، ولی بعد یه رنگ تیره باشه. ببینید واقعا عالیه. ببینید اون قسمت بالا شما میتونید مثلا اینجا رو یه رنگ تیره بدید، یه رنگ کثیف بدید که مثلا همچین رنگ کثیفی داشته باشه. خودش دیگه راحت کثیف میکنه کارو. خب یه نمای ساختمون دارید دقیقا همینه. ها کنید اومده مثلا نمای با من رومی، من که اصلا نمای رومی دوست ندارم. ببینید یه گوشه نمای رومی اون کثیفی های روش رو کامل میتونیم، اون لبه اون حالت جامپنا خیلی کامل میتونیم بیایم نشون بدیم اینجا. حالا این روشش خب معمولا بی زیاد استفاده میشه. نکنید دقیقا دنبال همینم من، واقعا عالی میشه. مثلا ببینید همینجا که حالا میخوام بهتون نشون بدم، ببینید حالا اینجا چون نور حالا زیاد درست نیست، نور بیرون ساختمون خیلی خوب نمیشه نشون داد اینو. ببینید یا باید تنظیم بشه، مثلا بره بالا این علاوه متریال. حالا من حجمو دارم منم بالا نکنید، واقعا خیلی عالی میشه کار کرد و ازش استفاده کرد. حالا بچه‌ها همینجا همین دوتا ترکیب تکسچری که داشتیم و ببینید همین دوتا رو فقط میایم آلفاشو تغییر میدیم. آلفاش نکنید همچین چیزیه، ببینید همچین چیزی. یه حالت این اوستاکارا دیدید در واقع رو دیوار این مالا میکشن که حالا یه شکلی بگیره، اینم دقیقا همینه. ترکیب بین این دوتا رو نکنید خیلی باحال میشه. اپلای میکنم، حالا اینجا نگاه کنید، واقعا چیز جالب و باحالیه. ببینید کامل میتونیم اینو داشته باشیم اینجا که استفاده بکنیم ازش. حالا
اینم دقیقا همینه. من دوباره اینو بهتون در واقع میگم که یادآوری بشه. پس بچه‌ها جایی که مشکی هستش، ببینید جایی که مشکیه در واقع برای ما این اولیه رو قرار داده و جایی که سفیدم اینو قرار داده که کامل میتونیم داشته باشیم. مثلا چمن میدم به اینجا، نکنید چمن شد و اینجا هم اینو میدم شد بتون. واقعا چیز ساده ای، اصلا چیز خاصی نیستش. حالا داخل ورکشاپ ها، داخل پروژه‌ای که قرار کار بکنیم، اینا رو من کامل باز میکنم و ترکیب تمام این متریال رو میگم و همین. مرسی بچه‌ها، مرسی که تا آخر آموزش شما هم بودید و لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. تا جلسه بعد، فعلا خدا نگهدار.